of Almighty Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the creator of the creatures, who is the king of the kings. Hello dear students, I hope you're all doing well, safe and sound. Welcome to our new lesson. Grade 10 English book, Unit 9, Lesson 8, Part 2, page 113 and 114. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. السلام علیکم شاگرد عزیز، امیدوارم خوب، جور، صحت و سلامت باشین. خوش آمدین به درس جدید ما و شما. کتاب انگلیسی صنف دهم، فصل نهم، درس هشتم، بخش دوم، صفحه 113 و 114 کتابتان. خب شاگردان نهایت عزیز، قبل از اینکه بریم و درس جدید خود آغاز کنیم، چه خوب است که یک مرور کوتاه داشته باشیم به درس گذشته خود. Dear students, before we start our new lesson, let's review what we have studied in the previous lesson. In the previous lesson, dear students, we have studied one section, and that section was review. In the previous lesson, dear students, if you remember, we have studied a very good lesson, and it was about reporting questions. How can we change a sentence into reporting questions? And we have learned so many things. The first thing was how to change the sentences that as answer is with yes or no questions. Okay? And then we have studied the WH questions. How can we change those sentences? خب شاگردان نهایت عزیز، ما شما در درس گذشته یک بخش را آموختیم و بخش مرور کردن بود و ما شما بسیار درس جالب را آموختیم. ریپورتینگ کوئسچن بود، چگونه ما میتونیم سوالاتی که با بله و نه خیر است ما شما تبدیل کنیم به ریپورتینگ کوئسچن. و WH کوئسچن هم ما شما چی کردیم؟ آموختیم، یاد گرفتیم که چگونه میتونیم ما شما چی کنیم؟ سوالاتی که با WH شروع میشه اینا رو به ریپورتینگ کوئسچن تبدیل کنیم ما شما. درست؟ ما شما یاد گرفتیم، آموختیم. 4 مثال از چی کار کردیم؟ yes no question و 4 جمله هم از چی کار کردیم؟ از WH کوئسچن که ما شما چگونه میتونیم میره تبدیل کنیم. خب شاگردان نهایت عزیز، بیاین که کوتاه موارد را که در درس امروز قرار است ما شما مورد بحث قرار بدیم مرور کنیم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Dear students, in today's lesson we will study 2 sections. The first section that we are going to study in today's lesson is a review, and the second section that we are going to study in today's lesson is vocabulary list. شاگردان نهایت عزیز، ما شما در درس امروز قرار است 2 بخش را بیاموزیم. بخش اول ما شما ریویو یا مرور کردن است و بخش دوم ما شما فهرست ذخیره لغات است. شاگردان عزیز متوجه باشین که چی است؟ بخش سوم است از درس ششم و هفتم. کسی که اگر ما شما را فعلا میبینه که 3 روز شده که ریویو میخوانیم شاید بگه که اینا یک درس را 3 روز میخوانن، اما با خاطر که شما خوبتر یاد بگیرین، با خاطر که شما بهتر یاد بگیرین، یک درس را ما شما 3 قسمت کردیم. درست؟ با خاطر چی خوب یاد بگیرین میشد که مثلا ما شما در یک روزم چی کنیم؟ خلاص کنیم. اما مهم چی است؟ مهمی است که شما یاد بگیرین. خب به ادامه درس گذشته خود ریویو و چی را میخوانیم ما شما؟ vocabulary list، مرور را چی را؟ تکرار کردن یا مرور کردن و فهرست ذخیره لغات. خب شاگرد عزیز، کارهای خانگیتان انجام دادین؟ میفهم دیگه. فیاض کارخانگی آسان بود، حتما انجام دادی دیگه. اما تو نیست؟ بسیار خوب. چی است؟ optional topic. یک چی بود؟ یک مقاله دلخواه بود. خب ورقایتان نه دیگه. امروز باشه کس ورقا را جمع نکنه، خود میایم ورقا را جمع میکنم. فعلا قلم، پنسل، کتاب، کتابچه‌تان آماده، بیاین دیگه بخیر درس خدا شروع کنیم. خب شاگردان نهایت عزیز، باز هم به ادامه درس گذشته ما شما ریویو تکرار کردن یا مرور کردن. ببینین گفته شده که change the following questions to reported speech. سوالات ذیل را چی کنین؟ با reported speech یا نقل قول چی تبدیل کنین؟ reported speech یعنی نقل قول کنین اینا را. با چی؟ سوال است. خوب دقت داشته باشین شاگردان عزیز، 10 جمله است داده شده بر ما شما اینا چی میکنیم؟ تکمیل میکنیم، تبدیلشان میکنیم. پس دقت داشته باشین، فکرن، ذهنن، جسمن در صنف باشین. درست؟
بعد از شاگردها رو میدیم خودش در صنف است، فکرش یک جای دیگه. فیزیکی در صنف است، مگه منتلی فکرش یک جای دیگه است. یک شاگردم بود، یک روز گرامر تشریح داشتیم. خب حالا چی است؟ موضوع امی است که در صنف می باشه، در صنف نمی باشه. یک از شاگردا بود، یک جای درس بود، گرامر بود، دستور زبان. فکر کنم تو بی ورب بود. این بچگک هم تو دیگه طرف مسائل داشت اما فکرش نبود. ما گفتم که اسمش متین بود. متین عزیز فکرت کجاست؟ نفهمید. بچهای دیگه گفتن متین استاد چی میگه تا یک فکرش شد. گفتم قند بچه کجا بود فکرت؟ گفت والا استاد فکرم در خانه بود. گفت چرتم گفت طرف بیادرکم بود، من خودم اینجا بودم. دیگه شما این رقم نکنین، 10 جمله است، خوب دقت داشته باشین. اولین جمله ما و شما ببینین Can you swim? said the swimmer. آبباز درست گفت آیا تو آب بازی کرده میتونی؟ یک آدم خودش آبباز است درست. چی گفت؟ گفت آیا شما آب بازی کرده میتونین؟ یعنی یاد دارین چگونه آب بازی میشه؟ این تبدیل میکنیم. اولین نکته can به could تبدیل میشه درست. can به could تبدیل میشه درست. بازم چی است؟ yes no question است. can you swim? yes I can. بله من میتونم. از چی استفاده میکنیم؟ از if یا whether. تکمیل میکنیم میگیم he asked me if I could swim. he asked me if I could swim. ضمیرش انتخاب کردیم he. اما آبباز از ما چی کرد؟ سوال کرد، از ما پرسان کرد که چی آیا ما آب بازی میتونم؟ پرسان کرد که آیا ما آب بازی میتونم؟ کن به کد تبدیل شده. متوجه هستین؟ دومش دقت کنین شاگردای نهایت عزیز. The teacher said who is ready to explain the lesson. The teacher said who is ready to explain the lesson. تبدیلش میکنیم میگیم the teacher asked us who was ready to explain the lesson. ببینین the teacher asked us یعنی از ما پرسان کرد who was ready to explain the lesson. کی آماده است که درس را چی کنه؟ تشریح کنه. سومش دقت کنین شاگردای نهایت عزیز. My mother said where are you going. مادرم گفت تو کجا میری؟ تبدیل میکنیم My mother asked me that where were I going. مادرم از من پرسان کرد که من کجا میرم. متوجه شدین؟ چهارمش دقت کنین شاگردای عزیز. باز هم My mother said مادرم گفت. چی گفت؟ Do you go to the bazaar? آیا تو به بازار میری؟ ببینین تبدیل میکنیم yes no question است. بازم از if یا از whether استفاده میکنیم. میگیم My mother asked me if I went to bazaar. مادرم از من پرسان کرد که اگه من به بازار میرم. متوجه باشین شاگردای عزیز. دیگه یک گپ چی شده؟ یک گپ هست که دیگه شما میفهمین تنس ها را یا زمان ها را که زمان حال ساده به زمان گذشته ساده تبدیل میشه. Go فعلش به went تبدیل میشه. خب مثال پنجم دقت کنین. The shopkeeper said, do you have a coin? دکاندار گفت آیا شما یک سکه دارین؟ Yes no question است درست؟ Yes no question. تبدیلش میکنیم میگیم که The shopkeeper asked me if I had a coin. دکاندار پرسان کرد که چی؟ اگر من یک سکه داشته باشم. یعنی اگر کدام سکه کوین داری بده بر من. مثال بعدی جمله بعدی دقت داشته باشین. جمله ششم When will you go to Japan? said my uncle. کاکای من گفت که شما چی وقت به ژاپن خواهید رفت. دقت کنین شاگرد عزیز تبدیل میشه. میگیم که My uncle inquired that when would I go to Japan. کاکای من پرسان کرد پرسپال کرد چی کرد؟ از ما inquired یعنی پرسجو کرد که ما چی وقت به ژاپن میرم. مثال بعدی هفتم My uncle said where are you going to stay in Japan. کاکایم گفت که قرار است که ژاپن بری در کجا بود و باش میکنی. تبدیل میکنیم میگیم My uncle inquired that where was I going to stay in Japan. کاکایم از ما بازم چی کرد؟ inquired کرد پرسپال کرد که زمان که ما ژاپن میرم یعنی
چی است؟ ما در کجا بود و باش میکنم. مثال هشتمش یا سنتنس هشتم. How are you? said my old friend. How are you? said my old friend. دوست قدیمی ما بر من گفت که چطور هستی؟ تبدیلش میکنیم. My old friend asked me how I was. My old friend asked me how I was. دوست قدیمی از من پرسان کرد که چی؟ من چطور هستم؟ جمله نهم. Are you going to take a test tomorrow? asked the teacher. معلم گفت که آیا قرار است که شما امتحان بتین فردا؟ تبدیل میکنیم. The teacher asked if we were going to take a test tomorrow. معلم از ما پرسان کرد که آیا قرار است که فردا یک امتحان داشته باشیم، یعنی قرار است امتحان بتیم. و آخرین جمله رو دقت کنین. The director said, did you prepare the report? کارگردان یا امو گرداننده چی کرد؟ گفت آیا گزارش را آماده کردین؟ تبدیل میکنیم. The director inquired if I prepared the report. کارگردان یا گرداننده چی کرد؟ گفت که اگر ما چی کردیم؟ گزارش یا ریپورت آماده کردیم. خب شاگردای عزیز، این 10 جمله بود که ما شما تکمیل کردیم. کس سوال نداره؟ بریم بخیر به طرف vocabulary list یا ذخیره لغات. nouns اسمها، aim هدف، bone استخوان، brain مغز، communication ارتباط، competition رقابت یا مسابقه، cradle گهواره طفل که دش مندازن خواب میکنم، گهواره طفل، درست. importance اهمیت یا اعتبار، اهمیت یک چیز، اعتبار یک چیز میباشه. multiplication عملیه ضرب، شما دیگه ریاضی خواندین درست، ضرب تقسیم جمع که داریم. salutation ادای احترام یا با اصطلاح عام شما سلامی زدن. signature امضا میکنین شما درست، امضا. square مربع، stick چوب، string ریسمان. بریم بخش بعدی verbs افعال. broaden وسیع کردن، chase تعقیب کردن، consist شامل بودن، drop انداختن، inquire پرسیدن یا تحقیق کردن، extend وسعت دادن، freeze یخ بستن یا سرما زدن، hide پنهان شدن، remain باقی ماندن، touch لمس کردن، widen عریض کردن، درست. مثلا شما چی میکنین؟ یک چیز را ارزش زیاد میکنین، یا مو عریض کردن. بریم بخش بعدی خود adjectives صفات. courteous مؤدب، خوشرفتار، با ادب در مجموع. local محلی، opposite متضاد، adverbs قیود یا قیدها، actually در حقیقت یا میتونیم بگوییم حقیقتاً، apart یعنی جدا، درست، و دور از. independently مستقلانه، independently مستقلانه، independent مستقل، independently مستقلانه. خب شاگردان نهایت عزیز، این بود بخش vocabulary list یا فهرست ذخیره لغات که ما شما خواندیم و یاد گرفتیم. بریم بخیر کوتاه درس امروز خود جمع بندی کنیم. شاگردان نهایت عزیز، ما شما در درس امروز 2 بخش را آموختیم. اولین بخش ریویو تکرار کردن بود و دومین بخش فهرست ذخیره لغات بود که ما شما خواندیم و یاد گرفتیم. آماده هستین؟ بریم بخیر به طرف کارهای خانگی. نوشته کنین homework کار خانگی. Memorize the vocabulary list of unit 9. Memorize the vocabulary list of unit 9. فهرست ذخیره لغات فصل 9 چی میکنین؟ به خاطر مسپارین. بسیار خوب شاگردان نهایت عزیزی بود درس امروز ما شما. امیدوارم درس امروز یاد گرفته باشین. کارهای خانگیتان انجام بدین، درسایتان هم بخوانین.
تا درس آینده باز هم یکی دیگه خودم میبینیم. شما را به الله یکتا و به همتا مسپارم. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.